شاید ندونی بعضی از دوستی‌ها چرا سالها طول میکشه اما به ازدواج ختم نمیشه. روزای اول رابطه همه چیز قشنگه و دقیقاً همون چیزیه که سالها توقعشو داشتی و منتظرش بودی، اما خودتو گول میزنی، میگی بذار چند سال باهاش رفت آمد کنم، معاشرت کنم. شاید واقعاً این آدم همون آدمی که منتظرشم نیست. رستوران و کافه میرید، سفر میرید، طبیعت گردی میکنید و بعد از کلی معاشرت وقتی 5 سال گذشت به این نتیجه میرسی این دختر یا این پسر اصلاً با معیارها و فرهنگ خانواده من مخصوصاً از نظر مذهبی جور در نمیاد، ما به درد هم نمیخوریم. در نهایت بعد 5 سال به این نتیجه میرسی که سطح فرهنگی خانواده طرف مقابلت و شایدم سطح مالیش با خانواده تو جور در نمیاد و اصلا نمیتونی اون آدم رو به خانوادت نشون بدی یا معرفیش کنی. برای همین اون آدم رو هیچ وقت به خانوادت معرفی نمی کنی، چون میدونی با معیارهاشون هماهنگ نیست و ممکنه با نظراتشون مانع ادامه این رابطه بشن. البته که خیلی از آدما تصمیم گیرنده نهایی زندگیشون خودشونن که درستش هم همینه، اما با خانواده مشورت میکنن و اونها رو در جریان تصمیماتشون میذارن، اما اجازه دخالت بهشون نمیدن. بعد از اینکه وارد رابطه میشی احساس میکنی بهش وابسته شدی، عاشقشی و بدون اون نمیتونی زندگی کنی، ولی هیچ وقت بهش نمیگی که به خاطر خانوادت، فرهنگ و معیارها و عقایدشون نمیتونی باش ازدواج کنی. یهو به خودت میای میبینی 5 سال گذشته همچنان مجردی، سنت داره بالا میره و قصد ازدواجم نداری، اما مدام در رفت آمدید و قصد دارید همخونه شید و حس میکنی همه اینا طبیعیه که با هم مسافرت برید، وقتی خانوادت خونه نیستن بیاد خونه و برات آشپزی کنه و با هم وقت بگذرونید. اما وقتی حرف از ازدواج میاد وسط، طرف مقابلت مدام حرفو عوض میکنه و اگر آدم امنی نباشه تلاش میکنه یک بازی روانی راه بندازه. مدام تو رو سرزنش میکنه که اونجوری که باید باشی نیستی، که اگر اونجوری بودی تا الان ازدواج کرده بودیم، بچم داشتیم. در واقع مثل یک زوج خوشبخت زیر یک سقف دارین با هم زندگی میکنین بدون تعهدی روی کاغذ که این تعهد برای خانواده ها مهمترین چیزه. البته توی مواردی یکی از اون 2 نفر از مسئولیت های دوران متأهلی میترسه و تلاش میکنه از زیر بار اون مسئولیت ها فرار کنه، یا دوست داره همچنان اون آزادی ها و شیطنت هایی که توی مجردی داره رو از دست نده. معمولا این افراد خیالشون راحته که تو هم دوستشون داری و منتظرشون میمونی و جایی نمیری تا شرایط ازدواجشون مهیا شه. امروز قرار روایت مردی رو بشنوید که توی سن 44 سالگی از ترس عقاید مادرش همچنان مجرده و به جای اینکه ازدواج کنه مرتکب یک جرم بزرگ میشه. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به تهران. بهمن سال 94. محمد 44 ساله توی کار ساخت و سازه، درآمد خوبی داره و خانواده فوق‌العاده مذهبی داره، اما با وجود اینکه خانواده‌اش فوق‌العاده مذهبی‌ان، خودش به تنهایی توی اون سن دیگه یه خونه مجردی رو داشت و توی طبقه دوم یک مجتمع ساکن بود. از اونجایی که خانواده محمد به شدت مذهبی بودن، اون رو از کودکی میفرستادن مسجد محل تا توی کلاس‌های دینی شرکت کنه و محمد کل بچگیش رو توی اون فضا بزرگ شده بود. محمد بزرگ شد، دیپلمش رو گرفت و دانشگاه عمران قبول شد، اما دانشگاه رو ادامه نداد و سعی کرد وارد بازار کار شه. توی سن 26 سالگی خانواده‌اش به عنوان هدیه تولدش براش یه ماشین خریدن و از اونجایی که بازار کارش به شدت کساد شده بود، بعضی وقتا براش پیش می اومد که دور از چشم خانواده مسافر کشی کنه. محمد 2 برادر بزرگتر از خودش هم داشت و خودش فرزند آخر خانواده بود. همشون ازدواج کرده بودن، اما محمد هیچ علاقه‌ای به ازدواج کردن نداشت. یه روز بالای میدون ونک وقتی در حال مسافر کشی بوده،
2 تا دختر رو کنار خیابون میبینه، نظرش رو جلب میکنه و اون 2 نفر رو سوار میکنه. دخترها خیلی شاد و شیطون بودن و مدام با همدیگه شوخی میکردن و بلند بلند حرف میزدن. محمد مدام یکی از دخترها رو از آینه نگاه میکرد چون به شکل عجیبی به دلش نشسته بود و با همه دخترایی که تا اون روز دیده بود فرق میکرد. سنی هم نداشتن، حدوداً 18 ساله بودن و اسم یکیشون لاله بود، همون دختری که چشم محمد رو گرفته بود. این شوخی‌ها و خنده ها به جایی رسیده بود که محمد دلشو به دریا میزنه و وارد بحث و شوخی و خنده های اون 2 نفر میشه تا بتونه سر صحبتو با لاله باز کنه. متوجه شد لاله جدا از چهره زیبایی که داره فوق‌العاده خوش سر و زبونه و این صحبت‌ها ادامه پیدا کرد تا جایی که محمد شمارش رو به لاله داد و شماره لاله رو گرفت. اما بعد از این ملاقات هم خوشحال بود، هم استرس داشت، هم دلش میخواست لاله بهش زنگ بزنه، هم احساس عذاب وجدان ولش نمیکرد چون تا حالا دست به چنین کاری نزده بود. در واقع به خاطر عقاید مذهبیش بود و احساس میکرد داره به گناه آلوده میشه چون لاله به هیچ وجه شبیه دخترایی که قبلا خواستگاریشون رفته بود نبود. پوشش لاله کاملا با عقاید محمد و خانوادش در تضاد بود. اون روز لاله یک مانتوی بلند کرم رنگ پوشیده بود به همراه یک روسری قهوه‌ای رنگ و جلوی موهاش کاملا بیرون بود. رژ لب داشت و کلی آرایش کرده بود. وقتی توی یک محیط بسته و کوچیک بزرگ میشی با کلی محدودیت و خط قرمز و بعد یهو وارد جامعه و محیط جدیدی میشی که با سبک زندگی قدیمت در تناقضه، دچار شوک میشی و احساس میکنی مسیر جدیدی که انتخاب کردی اشتباهه. مثلا سیستم آموزشی ایران این شکلیه که بعد از آمادگی یا دوران مهد کودک دختر و پسر رو از هم جدا میکنن و بعد از سالها تصمیم میگیرن کلاس‌های دانشگاه رو به صورت مختلط برگزار کنن. همین دور بودن از جنس مخالف باعث میشه بعضی از جوانها وقتی وارد دانشگاه میشن تمام فکرشون بره به سمت این که چجوری میتونن مخ اون دختر رو بزنن و این موضوع برای محمد هم تازگی داشته. در نظر بگیرید که محمد طی این سالها مدام اردوهای مذهبی رفته، توی مسجد بزرگ شده، حتی دانشگاه رو رها کرده و مدام خانوادش در تلاش بودن که اون ازدواج کنه تا خدایی نکرده از راه به در نشه. پس میشه گفت تا حدی طبیعیه که وقتی یک دختر خوش رنگ و لعاب و شاد و سرزنده رو میبینه به وجد بیاد و براش تازگی داشته باشه چون تا حالا ندیده. لاله باهاش تماس گرفت و قرار گذاشتنهاشون شروع شد، اما محمد قصد داشت این رابطه رو کنترل کنه تا خدایی نکرده به گناه آلوده نشه. برای همین سعی میکرد کمتر به دیدن لاله بره و توی 1.5 سال اول رابطهشون کلن این 2 نفر 6 بار بیشتر همدیگر رو بیرون ندیدن. اونم فقط توی مناسبت‌های خاص مثل تولداشون با هم تماس میگرفتن و با هم قرار میذاشتن و محمد ترجیح میداد فقط با لاله دوست باشه نه بیشتر. محمد میگه هیچ وقت در طی این سالها به لاله این امید رو نداده که انتهای این رابطه قراره به ازدواج ختم شه. برای این رابطه قانون هم وضع کرده بود و به لاله گفته بود تا وقتی که دلمون خواست با هم دوست میمونیم، اما اگر شرایط رفتن یا ازدواج برای هر کدوممون پیش اومد خیلی راحت میتونه از رابطه خارج شه و بره ازدواج کنه. در واقع این حرفش نشون میده لاله رو دوست داشته و دلش میخواسته باهاش توی رابطه باشه، اما از طرفی دوست نداشته فرصت‌هایی که برای خودش یا لاله به وجود می اومد رو از دست بدن. برای لاله خواستگارهای زیادی می اومد، اما لاله همه رو رد می کرد و اصلا تن به ازدواج نمیداد و مدام به محمد می گفت بیا ازدواج کنیم، اما محمد لاله رو برای ازدواج نمی خواست. با وجود اینکه خانواده محمد مدام پافشاری می کردن که محمد ازدواج کنه و محمد هر جایی می رفت فامیل سوال جوابش میکردن که پس کی ازدواج میکنی؟
دختر خوب سراغ داریم ما. میشه گفت ملاک‌های ازدواج محمد یکم عجیب و غریب بود. از طرفی دلش میخواست همسر آیندهش نجیب باشه و پوششش متناسب با سلیقه خانواده‌اش باشه. اما انتخاب خودش توی دوستی کاملاً برعکس این بود. ترجیح میداد همسر آیندهش قبل از خودش با هیچ مردی وارد رابطه نشده باشه و اون اولین مرد زندگی اون دختر باشه. همچنین به خودش جوری نرسه و آرایش نکنه که وقتی توی خیابون کنار محمد راه میره جلب توجه کنه. از همه مهمتر اینو خوب میدونست که اگر مادرش لاله رو ببینه به هیچ عنوان قبولش نمیکنه، چون لاله دوست دختر پسرش بود و اونا اینو عیب میدونستن. اصطلاحاً لاله دختر بروز و قرتی بود که همیشه ناخنای دستش بلند و لاک زده بود، آرایش میکرد و به تیپش خیلی اهمیت میداد، در صورتی که مادر محمد آرایش کردن یک دختر مجرد و حتی اصلاح صورتش رو بد میدونست. برای همین محمد سالها به مادرش و خانواده هیچ اشاره‌ای نکرده بود که با دختری وارد رابطه شده و کس دیگه ای رو دوست داره. هم میخواست با لاله ادامه بده، هم میدونست که لاله زن زندگیش نیست و نمیتونه به چشم شریک زندگی بهش نگاه کنه. اما برعکس لاله محمد رو با خانوادش آشنا کرده بود و خانوادش فوق‌العاده از این رابطه استقبال کرده بودن. محمد مدام به خونه اونها رفت و آمد داشت، اما شبها نمیموند، ولی زیاد پیش اومده بود که با همدیگه شبها به مهمونی برن. 18 سال از شروع رابطه این دو نفر میگذره و اگر این دو نفر 1 سال بعد از آشناییشون با هم ازدواج کرده بودن، الان یک بچه 16-17 ساله داشتن. اما با وجود اینکه 18 سال گذشته بود، همچنان این دو نفر درگیر سر و کله زدن با مادر محمد و خانواده محمد بودن و جالبه که توی این سالها محمد لاله رو به قدری آزاد گذاشته بود که بهش اجازه میداد با خواستگارهای پر و پا قرصش که مدام به خواستگاریش می اومدن بیرون بره و قرار بذاره تا باهاشون بیشتر آشنا شه. اما هر بار که لاله از اون قرارها با خواستگارهاش برمیگشت، میرفت سراغ محمد و کلی نق میزد که پسر اصلا خوب نبود، اخلاق نداشت، از قیافش خوشم نیامد، چرا نمیای خواستگاری، چرا ما ازدواج نمی کنیم، اصلا من چرا باید با اینا برم بیرون تا وقتی تو توی زندگی من هستی. محمد بازم بهش یادآوری میکرد که اون شرایط ازدواج رو نداره و قرارشون رو بهش یادآوری میکرد که اگر اون دوست داره میتونه ازدواج کنه، اما حق این که محمد رو مجبور به ازدواج کنه رو نداره. معمولا وقتی یه پسر میخواد ازدواج کنه باید یه سری چیزها رو داشته باشه برای شروع یک زندگی، مثل یک شغل یا یک درآمد خوب یا در نهایت ماشین و خونه که بعضی ها توقع دارن. اگر هیچ کدوم از این گزینه ها رو نداره هم باید یک خانواده حمایتگر داشته باشه تا از نظر مالی اونا رو بتونن تأمین کنن. محمد هم وضعیت مالی خودش خوب بود، هم خانواده ثروتمندی داشت که حمایتش میکردن، هم شغل مناسب و درآمد خوبی داشت، ماشین و خونه مجردی خودش رو هم که داشت. دیگه دردش چی بود؟ چیزی که محمد نداشت جرأت و جسارت روبرو شدن با مخالفت‌ها و بدرفتاری‌های مادرش بود، چون مطمئن بود مادرش با این رابطه مخالفه و برای همین نمیتونست مسئولیت یک زندگی رو قبول کنه و عشقش رو با مردای مختلف میفرستاد سر قرار آشنایی. و نکته جالبش اینجا بود که هر بار لاله با مردی میرفت سر قرار تا باهاش بیشتر آشنا شه به عنوان خواستگارش، بعد از اینکه برمیگشت پیش محمد و محمد متوجه این قضیه میشد، بهش میگفت تو به من خیانت کردی. این در صورتی بود که خودش همزمان با لاله با دخترهای زیادی توی رابطه رفته بود و به لاله اجازه اعتراض کردن هم نمیداد و لاله به قدری این پسر رو دوست داشت که از رابطه بیرون نمی رفت. سالها گذشت و این بهترین بهانه برای محمد بود که داستان خیانت کردن لاله رو مدام توی سرش بزنه، اونم سر قرار با خواستگارهای رسمیش و الان لاله 36 ساله شده.
خانواده لاله کاملا در جریان بودن که دخترشون با خواستگارش برای یک آشنایی از خونه بیرون رفته و محمدم این اجازه رو بهش میداد که هر وقت دلش خواست با هر کدوم از این مردها بره و ازدواج کنه. اما در واقع با لاله یک بازی روانی راه انداخته بود تا بتونه اون رو نگه داره و از طرفی روش یک کنترل داشته باشه و بتونه مدام سرزنشش کنه و مدام به لاله میگفت دلیل ازدواج نکردن من و تو فقط به خاطر اینه که تو مدام به من خیانت میکنی، رفتار جلفه و پوششت هم نامناسبه. جالبه بدونید که توی این 18 سال لاله به هیچ عنوان محمد رو به چشم یک آبربانک یا حساب بانکی که هر وقت دلش بخواد میتونه ازش پول بگیره نگاه نمی کرد و حتی اکثر بیرون رفتناشون، کافه رفتنشون، مسافرتهاشون نصف نصف بود و دنگ خودش رو پرداخت می کرد و محمد مجبور می شد توی مناسبت‌های خاص مثل تولدها برای لاله بالاخره یک هدیه بخره. با وجود اینکه لاله تمام هزینه‌های خودش مثل هزینه‌های زیباییش یا خریدش رو خودش پرداخت می کرد، محمد مدام بهش نق میزد که چرا انقدر ناخونات بلنده، چرا مدام موهاتو رنگ میکنی، چرا همش میری خرید. حالا خوبه این هزینه ها رو این بنده خدا از جیب خودش میکرد نه از جیب محمد. کار به جایی رسیده بود که لاله میرفت خونه محمد، خونش رو تمیز میکرد، لباساش رو میشست، براش آشپزی میکرد و در نهایت شب برمیگشت خونه پدر مادر خودش. در واقع اونها مثل یک زن و شوهر زیر یک سقف زندگی میکردن. با هم مسافرت ترکیه رفته بودن و رابطه جنسی هم داشتن. میشه گفت توی این رابطه محمد یک انرژی خوار و یک مصرف کننده بود، اما لاله همه وجود خودش رو توی این رابطه برای محمد گذاشته بود. یه روز محمد قبل از رفتن به محل کارش لاله رو میبره استخر و بعد از 4 ساعت قرار بوده بره دنبال لاله تا با هم برگردن خونه. اما بعد از گذشت 4 ساعت وقتی محمد میرسه جلوی در استخر متوجه میشه جلوی در شلوغه و ماشین اورژانس جلوی در پارک کرده. هرچی با لاله تماس میگیره دوست دخترش گوشیش رو جواب نمیداده و این باعث میشه بیشتر نگران شه. نزدیک به 40 دقیقه جلوی در می ایسته تا بالاخره در باز میشه و 2 خانوم در حالی که زیر بغل لاله رو گرفتن از در میان بیرون. محمد پیاده میشه و میره سمتشون و لاله رو سوار ماشین میکنه و برمیگردن به سمت خونه. ازش میپرسه چه اتفاقی افتاده بود؟ چرا انقدر حالت بده؟ لاله براش تعریف میکنه که توی قسمت پرعمق استخر نفس کم میاره و دچار خفگی میشه. همون لحظه از آب بیرون میارنش و با اورژانس تماس میگیرن و بعد از رسیدن نیروهای اورژانس تلاش میکنن اون رو احیا کنن. بعد از گذشت 2 ماه از این اتفاق یه روز لاله با محمد تماس میگیره و بهش میگه روز 4 شنبه قراره براش خواستگار بره. محمدم بهش میگه به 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 سلامتی، پس این سری قراره دیگه عروس چی و بری. لاله پشت تلفن خیلی ناراحت میشه، اشک میریزه و بهش میگی خدا رو چه دیدی؟ شاید این دفعه واقعا رفتم. محمد میگه بیا 5 شنبه به یاد قدیما بریم با هم کله پزی کله پاچه بزنیم که بعدن که عروس شدی حسرت کله پاچه خوردن با من رو دلت نمونه. چقدر خود شیفته بوده. ساعت 6:30 صبح روز 15 بهمن با لاله قرار داشت. وقتی رسید دم در خونه مادرش اومد جلوی در و باهاش احوال پرسی کرد. مادر و خواهرش داشتن میرفتن برای پیاده روی صبحشون. لاله هم ساعت 6:35 اومد سوار ماشین شد و رفتن یک کله پزی بالای میدون پروین توی منطقه تهران پارس. بعد از اینکه وارد کله پزی شدن نشستن و شروع کردن به صحبت کردن. محمد میگه ما همیشه مبادی آداب بودیم و تا حالا پیش نیامده بود که به هم دیگه حرف بدی بزنیم یا بی احترامی کنیم. اون روز لاله خیلی استرس داشت. چند بار قاشق از دستش افتاد. انگار عصبی بود یا میخواست چیزی بهم بگه ولی نمیتونست.
لاله بحث رو میکشه سمت محمد و بهش میگه اگر با من ازدواج کرده بودی زندگیم الان این شکلی نبود. خواهر کوچیکتر من ازدواج کرده و الان منتظر به دنیا آمدن بچهشه. ولی من چی؟ 2 سال قبل لاله بهش پیشنهاد ازدواج داده بود و محمدم بهش گفته بود حالا در موردش صحبت میکنیم. اما بعد از 2 هفته به لاله گفته بود که باهاش ازدواج نمیکنه. بعد از خوردن صبحانه از کله پزی خارج میشن و سوار ماشین میشن و شروع میکنن به چرخیدن توی شهر. در واقع داشتن میرفتن به سمت پرند برای بازدید از یک خونه. توی همین لحظه لاله دوباره شروع میکنه به نق زدن در مورد یکی از خواستگارهاش. محمدم اعصابش خورد میشه، بهش میگه بس دیگه، روزمونو خراب نکن. تو شرایط منو میدونی. اگه خیلی دلت میخواد ازدواج کنی خب برو ازدواج کن. مگه تو شرایط مادر منو نمیدونی؟ بحث بالا گرفت و لاله از کوره در رفت و شروع کرد به فحاشی کردن به مادر محمد که اگر این زنیکه فلان فلان شده توی زندگی من و تو نبود، اگر سرشو از زندگی ما میکشید بیرون، من و تو الان سر خونه زندگیمون بودیم. محمد بهش میگه مواظب حرف زدنت باش. حق نداری به مادرم فحاشی کنی. اما از اونجایی که لاله میدونست محمد چقدر روی مادرش حساسه، به این فحاشی ها ادامه میده و بدتر میکنه. بالاخره صبر محمد تموم میشه و ماشین رو میزنه بغل. روز قبلش لاله به خاطر درد شدیدی که توی دست چپش احساس میکرده که به خاطر آرتروز گردنش بوده رفته بوده فیزیوتراپی و الان از شدت درد همچنان نمیتونسته دست چپش رو تکون بده. محمد میگه من یهو به سمت لاله خیز برداشتم، با یک دستم گردنش رو گرفتم و دست دیگم رو روی دهنش گذاشتم تا دیگه به مادرم توهین نکنه. لاله عادت داشت وقتی سوار ماشین میشد دست راستش رو دور کمربند بپیچه و دست چپش الان زیر بدن من بود و دست راستش هم توی کمربند گیر کرده بود. محمد چند ثانیه بعد به خودش میاد و متوجه میشه لاله 2 تا دستاش گیر کرده و توان این که بخواد از خودش دفاع کنه رو نداره. اما صورتش به شدت کبود شده. صبح 19 بهمن ماه سال 94 کارگرهای شهرداری با کلانتری 125 یوسف آباد تماس گرفتن و اطلاع دادن توی سطل‌های زباله اون منطقه 2 تا کیسه زباله پیدا کردن که داخلش دست و پا و اعضای تکه تکه شده بدن یک انسانه. بررسی ها نشون میداد دختر جوون توی یک محل دیگه کشته شده و قاتل بعد از قتل قربانیش جسد رو مسله کرده و اون رو توی محله یوسف آباد داخل سطل زباله انداخته. روز شنبه 17 بهمن 2 روز قبل از پیدا شدن اون جسد زن میانسالی به اداره آگاهی مراجعه میکنه و میگه دخترش صبح پنجشنبه از خونه خارج شده و دیگه خبری از اون نداره. این خانوم مادر لاله بوده. مادر لاله میگه صبح روز پنجشنبه لاله وقتی قرار بوده از خونه خارج شه قبلش به مادرش گفته با دوستاش قرار کوه گذاشتن و قرار دست جمعی با هم دیگه برن کوه. اما دیگه بر نمیگرده و گوشی تلفنش هم خاموش میشه. مادر لاله بعد از تماس با دوستاش متوجه میشه اصلا قراری برنامه ریزی نشده بوده و اون روز این دختر با دوستاش تماس نداشته. 3 روز بعد از ثبت گزارش مفقودی ماموران مشخصات اعلام شده توسط این خانوم رو با تکه های جسد کشف شده مطابقت دادن. اون خانم میانسال رو برای آزمایش دی به پزشکی قانونی فرستادن و کارشناسان این سازمان بعد از بررسی و آزمایش‌های لازم توی گزارشی اعلام کردند که مقتول همون لاله دختر ناپدید شده این خانومه که بدنش تیکه تیکه شده. با مشخص شدن هویت مقتول و تحقیقات اولیه از خانواده و اطرافیان لاله متوجه حضور یک مرد غریبه میشن که مدام با پدر مادر لاله به اداره آگاهی میرفته و پیگیر این پرونده بوده. پلیس متوجه حضور محمد شده بود و محمد هم خودش رو نامزد لاله معرفی کرده بود و بعد از گذشت چند روز
پلیس دستور داد این مرد رو زیر نظر بگیرن و بعد از گذشت 1 هفته به مدارک جالبی رسیدن. معلوم شد که تلفن همراهش توی نقطه‌ای که آخرین بار تلفن همراه مقتول آنتندهی داشته روشن بوده و محمد بازداشت شد و تحت بازجویی قرار گرفت. اول سعی کرد خودش رو بیگناه نشون بده و برای همین به پلیس گفت صبح اون روز با لاله از خونه بیرون رفتن برای اینکه صبحانه بخورن، اما 4 نفر به اونها حمله کردن و اونا رو دزدیدن و با خودشون بردن به یک خونه و توی اون خونه لاله رو خفه کردن و بعد در تلاش بودن که محمد رو هم به قتل برسونن، اما محمد زرنگی کرده و از دست اون 4 نفر فرار کرده. در ادامه وقتی متوجه میشه پلیس نه تنها این اظهارات رو باور نکرده بلکه به یه سری مدارک جدید از اون هم رسیدن، ناچار میشه اعتراف کنه. به پلیس میگه من و لاله با هم نامزد بودیم. صبح اون روز قرار بود بریم لباس بخریم. از اونجایی که هنوز مغازه ها باز نکرده بودن با هم صبحانه خوردیم. همینطور که توی خیابون میچرخیدیم سر پسر جوونی که خواستگار سمج لاله بود بحث کردیم و لاله بی مقدمه شروع به فحاشی به مادرم کرد. اون میدونست من روی مادرم حساسیت زیادی دارم. همونطوری که رانندگی میکردم با دستم جلوی دهنش رو گرفتم و ماشین رو کشیدم کنار و نگه داشتم. با دست دیگم چند ثانیه گلوش رو فشار دادم. صندلی انگار جا نیفتاده بود. پشتی صندلی ماشین وقتی خیز برداشتم روی لاله یهو رفت عقب و صندلی به حالت خوابیده در اومد. صورتش کبود شده بود و دیگه نفس نمیکشید و اشاره میکنه که 2 ماه پیش توی استخر نفسش بند اومده بوده و اورژانس تونسته احیاش کنه. منم فکر کردم مثل همون روز دوباره نفسش بند اومده و خوب میشه. سری رو سریش رو باز کردم و چند تا چک توی صورتش زدم، اما بیفایده بود. ترسیده بودم اون به هوش نمی اومد. به سمت زمین‌های کشاورزی اطراف تهران رفتم. برخلاف همیشه که اونجا به شدت خلوت بود، اون روز تمام کشاورزها سر زمین بودن. قصد داشت بدن لاله رو اونجا رها کنه، اما این امکان براش فراهم نشده بود و صورت لاله کبودتر هم شده بود. برگشتیم سمت آپارتمان خودم و در پارکینگ رو باز کردم. لاله همچنان روی اون صندلی که عقب رفته بود بیهوش بود. رفتم بالا و در آپارتمانم رو باز کردم و بعد دوباره برگشتم توی پارکینگ و با استرس زیاد لاله رو انداختم روی دوشم تا اون رو از توی راپله ها بالا ببرم. توی طبقه دوم صدای حرف زدن و تلویزیون همسایه ها رو میشنیدم و هر لحظه نگران این بودم که در واحدشون رو باز کنن و من رو توی اون شرایط وحشتناک در حالی که یک جسد روی دوشمه ببینن. بالاخره رسیدم توی واحدم. 20 دقیقه بالای سرش بودم و نگاهش میکردم. بعد رفتم توی خیابون و از یک دست فروش که کنار خیابون بساط کرده بود چند تا پلاستیک زباله مشکی بزرگ خریدم. یه پتو هم میخواستم بخرم تا جسد رو لای اون بپیچم و منتقلش کنم به یک جای دیگه. محمد میگه سر راهم 2 تا چاقو هم خریدم. پلیس ازش میپرسه چرا 2 تا چاقو خریدی؟ محمد جواب میده باور کنید خودمم نمیدونم چرا اصلا چاقوها رو خریدم، چرا پلاستیک‌های مشکی رو خریدم. زمانی متوجه شدم که داشتم چاقوها رو مینداختم دور، تازه اونجا فهمیدم یکی از چاقوهایی که خریدم چاقوی اره‌ای بوده. پلیس معتقده خریدن اون چاقوها و پلاستیک مشکی نشون دهنده اینه که محمد از قبل بابت مسله کردن بدن دوست دخترش نقشه قبلی داشته. اما محمد میگه باور کنید چنین چیزی نبوده. من صرفاً بدن دوست دخترم رو برای این مسله کردم چون وقتی داشتم از پارکینگ اون رو می آوردم بالا کمر درد گرفته بودم و برای اینکه بتونم راحت‌تر جسدش رو حمل کنم تیکه تیکش کردم. همچنین میگه میدونم هیچ منطقی پشت این کارم نیست و از کاری که کردم پشیمونم. من از لاله نفرت نداشتم بلکه عاشقش بودم. اما این اواخر چون یه سری از رفتارهاش برام مشخص شده بود
از دستش ناراحت بودم اما متنفر نشدم. همچنین توی بازجویی به پلیس میگه ضعف من این بود که هیچ وقت ازدواج نکردم و همیشه به خاطر عدم تشکیل خانواده از طرف مادرم مورد سرزنش قرار گرفتم. وقتی پلیس ازش میپرسه انگیزت برای این قتل چی بوده، به پلیس جواب میده هیچ انگیزه‌ای نداشتم، صرفاً به خاطر اینکه به مادرم فحاشی کرد عصبی شدم، تلاش کردم جلوی فحاشیش رو بگیرم اما ناخواسته خفش کردم. و بعد گریه میکنه و میگه شرمندم. توی اولین جلسه دادگاه اولیای دم درخواست قصاص کردن. بعد محمد در حالی که سرش رو بلند نمیکرد به جایگاه رفت و گفت من لاله رو دوست داشتم و میخواستم باهاش ازدواج کنم. و میگه اون روز وقتی متوجه شده خواستگار سمج لاله مدام مزاحمت براش ایجاد میکنه و خانواده لاله این موضوع رو ازش پنهان کردن، عصبی شده و دست به چنین کاری زده. ادعا میکنه قصد داشته این موضوع رو به خانواده‌اش بگه اما الان زندگیش رو نابود کرده و شرمنده است و از خانواده طلب بخشش میکنه تا از گناهانش بگذرن. توی دادگاه در مورد نیمتنه جسد که هنوز کشف نشده هم توضیح میده و میگه باور کنید روزی که مسلش کردم تمام بدنش رو توی 2 کیسه بزرگ ریختم و بعد اون رو توی سطل زباله انداختم. نمیدونم نیمتنش کجاست. باید توی کیسه زباله باشه. و در واقع نیمتنه لاله گم شده و هیچ وقت پیدا نشد. توی آخرین دفاعش میگه کارم به قدری زشت بود که هیچ دفاعی ندارم و برای مرگ آمادم. توی زندان قصد خودکشی داشتم اما با کمک یکی از دوستانم و وکیلم از این کار منصرف شدم. خودم رو مرده فرض میکنم چون از روزی که دستگیر شدم خانوادم من رو طرد کردن. حتی برای هیچ کدوم از دادگاهام حضور نداشتن. بهشون حق میدم چون کاری که من انجام دادم اصلا در شأن خانواده من نبود. قاضی بر اساس مستندات و مدارک موجود توی پرونده محمد اون رو برای قتل عمد به قصاص محکوم میکنه و برای جنایت بر میت به 74 ضرب شلاق و پرداخت دیه. با تایید حکم از سمت دیوان عالی کشور حکم برای اجرای احکام رفت و محمد در یک قدمی چوبه دار بود که تونست رضایت خانواده لاله رو جلب کنه. بنابراین این بار از جنبه عمومی جرم محاکمه شد و توی این جلسه محمد از قضات خواست تا در حد امکان توی مجازاتش تخفیف قائل بشن و در نهایت به 10 سال حبس و 74 ضرب شلاق و 20 صدم دیه کامل محکوم شد. امسال بعد از 10 سال قرار محمد آزاد شه و دوباره برگرده توی جامعه. واقعا نمیدونم مقصر اصلی این پرونده کی بود؟ محمد، لاله یا مادر محمد؟ قضاوتش با خود شما. ای کاش با هم آشنا نمی شدن و لاله جون خودش رو از دست نمیداد. واقعا سخته که 18 سال پای پسری بشینی که تا این حد مامانیه. ای کاش همون سال اول که با هم آشنا شدن حداقل ازدواج میکردن. اگر شما هم چنین رابطه سمی رو تجربه کردین برام توی کامنت ها بنویسید. عمر و وقت یک انسان با ارزشترین سرمایه زندگیشه. عمر و وقتتون رو برای یک دختر یا پسری که اهدافش یا معیارهاش توی زندگی با شما همسو نیست نذارید، چون اگر براش وقت بذارید آسیبش رو خودتون میبینید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده و ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و اگر این ویدیو رو هنوز لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید و بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو به هیچ وجه از دست ندید و مرسی.